وقتی مثل من یه زن شاغل باشی همینه دیگه، نصف شبی میخونی، نه شام داری نه هیچی. و هم خیلی گرسنه. گفتم که خونوادگی دست به کار بشیم. چی بهتر از یه ساندویچ 3 سوته که بریم با هم آماده کنیم. تا من هم بردی ها رو سرخ کردم، آقای شوهرم اونجا مشغول بود. بچه هم مشغول سفره پهن کردن بودن. متینم هم که منتظره که خیلی زود آماده بشه. بعد من یه پیاز و باسماق و آب لیمون منتظر کردم و یه سالاد شیرازی هم درست کردم. ببینم کیا با ساندویچ سالاد شیرازی هم خوردن. ولی اگه نخوردی یه بار هم که شده حتما درست کنید که خیلی خوشمزه است. اگه دارین این ویدیو رو میبینید ممنون میشم حتما سابسکرایب کنید. مرسی از همراهیتون. عیبی نداره عزیزم بدون منم بخند، هنوز پیگیرتم و شبا با عکسات صبح میکنم. کاشکی میدیدی این دیوونه هر کاری میکرد به چشم نیومد. همیشه حرف تو بود، توی مغرور و من ساده و کمرو. هرچی میگفتم نرو میگفتی میای زود. سهم من از تو شده دیدنت از دور. همیشه حرف تو بود، توی مغرور و من ساده و کمرو. هرچی میگفتم نرو میگفتی میای زود. سهم من از تو شده دیدنت از دور.